و باهاش کباب درست میکنید ولی طعم کبابای رستورانی رو نمیده، یکی از علتاش همینه. البته که این کباب یکی از نریزترین کباباست. امروز میخوام پرده از راز ارزون بودن کبابای رستورانی بردارم. میخوایم که با هم یک کبابی درست بکنیم اقتصادی که از نظر طعم و از نظر بافت دقیقاً عین کبابای رستورانی میشه. البته که تو این روش خبری از گوشت گرون گوسفندی هم نیست و به جاش از جایگزین ارزونتر و البته سالمش استفاده میکنیم. دوستان این برنامه خیلی جالب و پرنکته‌ای هست. به نظرم که آموزش امروز رو به هیچ عنوان از دستش ندین و تا آخر با من همراه باشین که این کباب نرم و لذیذ و پنبه‌ای رو با هم درست بکنیم. برای این کباب ارزون و اقتصادی به جای اینکه از گوشت گرون گوسفندی استفاده کنیم از گوشت مرغ استفاده میکنیم و هزینه ها رو بین 1/6 کاهش میدیم. البته این مرغی که من دارم اینجا استفاده میکنم مرغ گرم و درجه 1 وگرنه که میشه از خورده مرغ هم استفاده کرد و از اینم ارزون تر در بیاد. به میزان 300 گرم هست و ترکیبی از رون و سینه هست. اگه میخواین ترکیبی بزنین 70% رون مرغ استفاده کنید، 30% سینه مرغ. اگر نه میتونید کامل از رون مرغ استفاده کنید. برای اینکه چربی کبابتون تامین بشه 150 گرم چربی گوسفندی یا دنبه گوسفندی لازم داریم. نگران میزانش هم نباشین، مقدار زیادش روی آتیش میسوزه. و در نهایت به نیم کیلو گوشت گوساله احتیاج داریم که باز گوشتی که من دارم اینجا استفاده میکنم گوشت گرم و درجه 1 وگرنه میشه از گوشت منجمد با نصف قیمتم استفاده کرد. حالا باید این مواد رو یه بار از چرخ گوش رد بکنیم. منتها از این سریع چرخ گوش، سریع درشت، از سریع ریز چرخ گوشتون فعلا استفاده نکنید. بریم چرخش کنیم. این از ترکیب گوشتمون که به صورت درشت کاملا چرخ شد. 250 گرم هم پیاز نیاز داریم. تقریبا میشه گفت 2 تا پیاز متوسط میشه که باید با دندونه درشت رنده کنیم. یه قاشق چایخوری سرخالی تقریبا معادل 1 گرم هم جوش شیرین اضافه میکنم به پیازا. مستقیم اضافه نمیکنم به گوشت که سفت بشه، به پیاز اضافه میکنم که کبابمو بافتش رو تحت تاثیر قرار نده. شما میتونید جوش شیرین نزنین ولی پیشنهاد میکنم حتما بزنین که هم طعم و هم بافت کبابتون عین کبابای رستورانی بشه. برای سلامتیتون هم مضر نیست در این حد. اگه بیشتر از این بشه مشکل به وجود میاره ولی در این مقدار کم مشکلی نداره. حالا پیاز و جوش شیرین رو اضافه میکنم به ترکیب گوشتیمون. آب پیازم لازم نیست که تو این روش بگیرین، اما فقط تو این روش. ممکنه کباب کوبیده آموزش بدم آب پیازم بگم بگیرین ولی تو این روش نیاز نیست چون بیشتر آب پیاز و مرغ به خودش جذب میکنه. یکم پیاز و گوشت رو با هم دیگه مخلوط میکنم تا یه نواخت پخش بشه. مجدد یه بار دیگه چرخش میکنم منتها این سری از سریع ریز چرخ گوشت، سریع کبریتی. خب این از بافت مایه کبابمون که هنوز ورزشم ندادیم. حالا باید ادویه ها رو بهش اضافه کنیم. 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه داریم که اصلا حذفش نکنین، باعث طعم بهتر کباب میشه. 2 تا قاشق چایخوری سرپر نمک و 1/2 قاشق چایخوری فلفل قرمز. فلفل قرمز باعث تندی کباب میشه. پیشنهاد میکنم بزنین ولی اگه دوست ندارید تند بشه میتونید اضافه نکنید. حالا مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنم و در واقع این مایه کباب رو دیگه ورزش میدم. من از دستکش استفاده میکنم. بهتره که از دستکش استفاده نکنین که گرمای دستتون به گوشت بهتر و سریعتر منتقل بشه. برای طعم و عطر بهتره این مایه کباب یه مقدار من زعفران دم کرده غلیظ میزنم. رستورانا معمولا نمیزنن یا اگه میزنن هم رنگ و اسانس هست ولی شما برای خودتون بزنید. حالا ورزش میدم اینقدر که چربی به کف این ظرفمون بشینه. حتما زعفرانتون هم غلیظ باشه. اگه غلیظ نباشه مایه کبابتون رو شل میکنه. ورز مواد کباب دیگه کافیه. وقتی که چربی و یه مقداری از گوشت چسبید به دیواره و کف
ظرفتون، یعنی وزن مواد کافیه و بعداً کبابتون منسجم میشه و روی آتیش نمیریزه. غلظت موادم ببینید. همین الانم من میتونم اینو سیخ بزنم، ولی میذارم 1 ساعت، نهایتاً 2 ساعت توی یخچال استراحت بکنه با در بسته که هم منسجم‌تر و سفت‌تر بشه و همین که بعداً کبابمون لذیذتر و نرم‌تر بشه، چون که پیاز حالت اسیدی داره و باعث میشه بافت گوشت نرم بشه. لطفاً اگه تا اینجا ویدیو رو هم دوست داشتین حتما لایکش بکنین. توی قسمت کامنت ها یه قلب قرمز، گل یا هر استیکری که دوست دارین برام بذارین. لطفاً از من حمایت بکنین. این ویدیو رو برای چند تا از دوستانتون، به خصوص اونایی که کباب بازن، بفرستین که همونا از این روش آگاه بشن، همین که از من حمایت کرده باشین. مرسی از همگی. فعلا بریم و برگردیم. سیخ کباب باید 3 تا ویژگی مهم داشته باشه: خشک باشه، چرب نباشه، گرم و داغ هم نباشه به هیچ عنوان. اگه این 3 تا ویژگی داشته باشه کبابتون به هیچ عنوان توی آتیش نمیریزه. البته که این کباب یکی از نریزترین کباباست. خب گوشت دیگه تو این 1 ساعت کامل منسجم شده و یه مقدار از گوشت رو برمیدارم، هر میزان که میخواین و سایز منقل یا اجاقتون هست. از 80 گرم میتونید گوشت بردارید تا 150 گرم. سیخ رو دقیقاً از وسط میبریم داخل گوشت. 5 سانتی متر بالای سیخ هم خالی بذارید. خب سیخ رو بردیم داخل گوشت، از این طرفش بیرون نزد، این طرفش هم که بازه رو با دست کامل میبندیم. هر جا گوشت به دستتون چسبید، دستتون رو یه مقداری داخل آب گرم و نمک ببرید و حالا باید رونده کباب رو یه بار از این طرف و یه بار از این طرف ببریم به طرف پایین. این کار برای اینه که گوشت در هر دو طرف سیخ به یک اندازه و به صورت یه نواخت پخش بشه، یه طرف سنگین و یه طرف سبک نشه و گوشت روی آتیش نریزه. توی کباب زدنم کلا انگشت اشاره بلا استفاده است. از این 4 انگشت استفاده میشه. حالا نوبت گل انداختنه. باز یه مقدار خیلی کم دستمو توی آب گرم میزنم. خیلی هم نباید دستتون رو خیس بکنید مایه کبابتون شل بشه و از این بالا با این 2 تا انگشت شروع میکنم به گل انداختن. تعداد گلایی هم که میزنین رو بشمارین که کبابتون به یک اندازه در بیاد. این آخر سیخ هم حتما قیچی بکنین یا اینکه با دست فیکسش کنین. این ابتدای کباب هم همینطور. معمولا کباب از ابتدا و انتهای سیخ توی آتیش میریزه چون دهن باز میکنه. وقتی که قیچی بکنین یا با دستتون فیکس بکنین این اتفاق نمیفته. این از کبابمون. بریم برای کباب کردنش. اول کار باید آتیش تند باشه که گوشت سریع بچسبه به سیخ و روی آتیش نریزه. پس اگه رو اجاق درست میکنین حرارت متوسط رو به زیاد باشه. اگه رو منقل درست میکنین به صورت یه سره باد بزنین. 10 شماره میشمارم، همه سیخ‌ها رو پشت و رو میکنم. دوباره 10 شماره میشمارم، همه سیخ‌ها رو پشت و رو میکنم. این کار برای اینه که هر دو طرف کباب به یه صورت پخته بشه، یه طرف سنگین و یه طرف سبک نشه و توی آتیش کبابمون نریزه. این پشت و رو کردن کبابا رو اینقدر ادامه میدیم که به این مرحله برسیم. وقتی که روی کبابا اینطوری خیس و چرب شد، به اصطلاح اشک کباب در اومد، دیگه مطمئن میتونیم باشیم که کبابمون توی آتیش نمیریزه و دیگه میتونیم پشت و رو کردن کبابا رو کمتر بکنیم. میذاریم دیگه تا کبابمون کاملا رنگ بگیره. اول بالای کبابو با نون آزاد میکنم، بعد ته کبابو اگه وسطش هم چسبیده وسطش هم آزاد میکنم و به همین راحتی از سیخ خارج میشه. تا کباب داغه یکم کره زعفرون روش میزنم که کبابو حسابی آبدارتر و خوشمزه تر میکنه. میتونید از روغن کرمانشاهی هم استفاده کنید که آموزشش رو قبلا توی کانال گذاشتم، لینکش رو توی کامنت اول براتون پین میکنم. اینم از بافت کبابمون و فوق‌العاده نرم و آبدار. و این کباب خوشمزه کنار یه دوغ سنتی گازدار خیلی میچسبه. پس بهتون پیشنهاد میدم این ویدیو رو حتما ببینین و مثل آب خوردن توی خونه فقط با 3 قلم دوغ گازدار درست بکنید. دوستان من آموزش انواع نونم توی کانال دارم. اگه روی این تصویر بزنید میتونید مستقیم کانال رو سابسکرایب کنین و سر وقت بقیه ویدیوها رو هم ببینید. تا ویدیوی آینده خدا نگهدارتون.